تا حالا به این فکر کردی که چطور میتونی یک برنامه را چندین بار در گوشیت داشته باشی، مثلا 2 تا واتساپ یا 2 تا فیسبوک یا اینستاگرام؟ پس این آموزش دقیقاً برای تو ساخته شده. حالا شده که بخوای چند تا اکانتی واتساپ یا تلگرام جدا داشته باشی، یکی برای کار، یکی برای زندگی شخصی، یا مثلا بخوای همزمان 2 تا شماره در واتساپ فعال باشی. خبر خوب اینه که خیلی راحت میتونی این کار رو انجام بدی بدون اینکه گوشیت مشکل پیدا کنه. اگر ویدیو مفید بود حتما لایک و سابسکرایب کن. بریم سراغ آموزش روی اسکرین موبایل. برای اینکه چندین برنامه رو در گوشی خود داشته باشیم و بتونیم ازش استفاده کنیم، دوستا شما میبینید که یک دونه تلگرام در ما و حالا میخوایم آموزش براتون بدم چطور میتونیم 2 دونه تلگرام همزمان در گوشی خود داشته باشیم. میریم دوستا از در قدم نخست تنظیمات پیدا میکنیم، روی سیتینگ کلید میکنیم و دوستا از میایم اینجا پایین یک گزینه هست به نام ادوانس فیچر. این گزینه رو پیدا میکنیم و میایم دوستا از پایین به نام یک گزینه است دبل مسنجر، روی از کلیک میکنیم. دوستا از تعلق در گوشی شما داره که از کدام برنامه ها میتونه پشتیبانی کنم. مثلا گوشی از ما از فیسبوک و تلگرام و مسنجر اینا پشتیبانی نه، باز با فعال کردن تیک میتونم 2 دونه مثلا تلگرام داشته باشم همزمان در گوشی خود. میایم اینا براتون نشان میدم که چطور کار میکنه. میایم دوستا عزیز میبینید که 2 دونه تلگرام پالوی هم جور شده. مثلا این تلگرام جدید است که میتونید شما با نمبر جدید خود جور کنید دوستا عزیز و میتونید استفاده کنید. و همچنین واتساپ و هر برنامه‌ای که گوشی شما پشتیبانی کنه شما میتونید 2 دونه یا 3 دونه از برنامه ها را همزمان در گوشیتون داشته باشید. دوستا عزیز اگر واقعا ویدیو مفید بود براتون به کارتان آمد، حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر شوید. خدایا رو نگهدار.